سلام، به بانک فیلم خوش اومدی. My people go. The Lord our God will deliver us from the bondage of Egypt. اگه قرار باشه فقط یک فیلم کلاسیک باشه که معنای واقعی حماسه رو تو سینما ثابت کنه، بدون شک یکی از بهترین ها 10 فرمانه. و امروز میخوایم بریم سراغ این فیلم. داستان حضرت موسی، اثر حماسی و فوق‌العاده سسیل بی دمیل، محصول 1956. با اینکه فیلم 3 ساعت و 40 دقیقه زمانش هست، اما به قدری جذب کننده و صحنه‌های زیبایی داره که اصلاً متوجه طولانی بودنش نمیشید. از نظر فیلمسازی، دمیل دقیقاً تو نقطه اوج خودش قرار داره. با اون دکورهای عظیم، جلوه‌های ویژه‌ای که برای زمان خودش بی‌نظیر بودن و موسیقی باشکوهی که فضای فیلم رو میسازه، تونسته یکی از بزرگترین حماسه‌های مذهبی تاریخ سینما رو خلق کنه. فیلمی که اون زمان شاهکار بود و هنوزم جذابیتش رو حفظ کرده. قبل از اینکه وارد جزئیات فیلم بشیم، اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً همین الان لایک و سابسکرایب کنید که این به ما انرژی ساخت ویدیوهای بیشتر و بهتر رو میده. This night, the Lord our God will deliver us from the bondage of Egypt. مثل همیشه قبل شروع کامنت کنید که ویدیویی که برای فردا آماده میشه درباره چه فیلمی باشه. همه چیز با فرمان وحشتناک فرعون ستی اول شروع میشه که دستور میده تمام نوزادان پسر عبری کشته بشن. یوکابد مادر موسی برای نجات فرزندش نوزاد رو توی یک سبد میذاره و میسپره به آبهای نیل. رو بگیره به آرزوش میرسه. خب آرزوش چیه تویا؟ طلا یا یه مرد؟ مسلم طلا. اون وقت به هر مردی که بخوام میرسم. خدایان هرگز قلب خالی رو پر نمی‌کنه. نگاه کنین اونجا یه چیزی هست. مطمئنی که سوسمانی؟ این سبد به دست بیتیا، دختر بیوه فرعون میفته. بیتیا این پسر رو به فرزندی قبول میکنه و اسمش رو میذاره موسی. بخش اول فیلم دنیای مصر باستان رو با اون همه زرق و برق، رقابت‌ها، سیاست‌ها و جاه طلبی‌ها نشون میده. دنیایی که موسی در اون بزرگ میشه بدون اینکه از گذشته خودش خبر داشته باشه. موسی در دربار مصر در کنار برادرخوانده‌اش رامسس، پسر فرعون ستی اول بزرگ میشه و تبدیل به یک ژنرال موفق و قدرتمند میشه. اون با شاهزاده خانم جذاب نفرتری که قرار بود همسر فرعون آینده باشه درگیر یک عشق پرشور میشه. مثلث عشقی پرشور و هالیوودی بین موسی، رامسس و شاهزاده خانم نفرتری یکی از جذابترین بخشای درام فیلمه که دمین برای جذابیت فیلم به داستان اضافه کرده. او برای حفظ تماشاگر پای یک فیلم تقریباً 4 ساعته به درام نیاز داشت. به همین خاطر خط داستانی مثلث عشقی بین موسی، رامسس و نفرتری رو که کاملاً از رمان‌ها گرفته شده بود به فیلم اضافه کرد. نفرتری شاهزاده خانم فوق‌العاده زیباییه که قرار ملکه بشه. هم موسی و هم رامسس عاشقشن، اما قلب نفرتری برای موسی میتپه. فرعون از ناتوانی رامسس در ساختن شهری برای نگهداری غنایم ناراحته. رامسس برده‌های عبری رو مقصر میدونه. فرعون وظیفه ساخت و ساز رو به موسی محول میکنه. وقتی موسی مسئول ساخت شهر جدید برای فرعون میشه، بیشتر با شرایط سخت زندگی بردگان عبری آشنا میشه. اون با یوشع سنگتراشی که به خدای عبریان اعتقاد داره ملاقات میکنه. در حین جابجایی سنگ بزرگی کمربند یوکابد مادر واقعی موسی به سنگ گیر میکنه و در خطر له شدن قرار میگیره. لیلیا معشوقه یوشع با عجله نزد موسی میره و از او که به بزرگمنشی معروفه کمک میخواد.
موسی یوکابد رو نجات میده در حالی که نمیدونه اون مادر واقعیشه. تو این گیرودار یه کنیزی که از راز موسی خبر داشت دیگه نمیتونه تحمل کنه که یه عبری قرار فرعون بشه. میره پیش نفرتری و حقیقت رو میگه. در نهایت موسی متوجه میشه که یک عبریه و در واقع یک برده‌زاده است. این اتفاق سرنوشت او رو عوض میکنه و اون رو کاملا متحول میکنه. وقتی موسی باکا معمار ستمگر مصری رو که دست تعرض به لیلیا رو داشت به قتل میرسونه، داتان سرپرست عبری‌ها راز موسی رو پیش شاهزاده رامسس فاش میکنه. ستی یکم که حالا فهمیده موسی عبریه با اکراه تمام رامسس رو به عنوان تنها وارث خودش انتخاب میکنه و موسی رو به بیابان تبعید میکنه. نیمی از جذابیت فیلم اینه که مسیر موسی بین دو دنیا حرکت میکنه، دنیای پرزرق و برق مصر و دنیای سخت و تلخ بردگان بنی اسرائیل. اونجا موسی با حقیقت خودش و خدای عبریان روبرو میشه. با فرمان خدا برمیگرده تا با رامسس که حالا فرعون شده روبرو بشه و آزادی قومش رو طلب کنه. این تقابل تبدیل به نبردی سخت میشه که در نهایت با نزول 10 بلای وحشتناک بر مصر و یک خروج بزرگ از سرزمین بردگی به اوج خودش میرسه. فیلم مسیری رو نشون میده که یک شاهزاده رو به یک پیامبر تبدیل میکنه، کسی که باید قومش رو میان دریای شکافته شده عبور بده و برای همیشه تاریخ رو عوض کنه. انتخاب چارلتون هستون برای نقش موسی هم یک شاهکار استراتژیک بود. او با ابهت و صدای پرطنینش کاری کرد که تصویر موسی برای میلیون‌ها نفر در سراسر دنیا با چهره او گره بخوره. البته موسی دمیل با ابهت چارلتون هستون با موسی توصیف شده در کتاب مقدس که فروتن‌ترین مرد روی زمین معرفی شده بود خیلی فرق داشت. دمیل دنبال فروتنی نبود، او دنبال شکوه و عظمت بود. امتیاز فیلم در IMDb برابر با 7.9 از 10 است که نشون دهنده محبوبیت و تأثیر ماندگار 10 فرمان در میان بینندگان نسل‌های مختلفه. فیلم در دوران جنگ سرد اکران شد. دمیل در مقدمه فیلم آگاهانه یک کد سیاسی خیلی واضح به مخاطب آمریکایی داد. او گفت این داستان نبرد بین آزادی تحت لوای خداوند و دولت‌هایی است که انسان‌ها را مالک خودشان می‌دانند. این اشاره مستقیم به تقابل آمریکا و کمونیسم شوروی بود. او داشت داستان باستانی خروج را به داستان تأسیس آمریکا پیوند می‌زد و به مخاطب می‌گفت این داستان شماست. جمله پایانی موسی در سراسر زمین برای همه ساکنانش آزادی را اعلام کنید همون جمله است که روی ناقوس آزادی فیلادلفیا حک شده. در نهایت 10 فرمان قهرمانی برای زمانه خودش ساخت، قدرتمند و بی‌نقص که تصویر نسخه سینمایی موسی رو انقدر نمادین و فراگیر کرد که برای میلیون‌ها نفر در سراسر دنیا وقتی میگیم موسی اولین تصویری که به ذهنشون میاد چارلتون هستونیه که با ابهت ایستاده و داره دریا رو میشکافه. His mighty hand. Those who will the Lord